بیاد در همین تواریخی که عامه نوشتن که در دست هست، از تاریخ طبری بگیرید تا تاریخ ابن اسیر بگیرید تا ابن خلدون بگیرید تا دیگران، ببینید زمان حکومت‌های غیر امیرالمؤمنین صلوات الله علی امیرالمؤمنین 1000 نفر مردن از گرسنگی تو فلان قصه، 10,000 تو فلان قصه مردن، 20,000 تو فلان قصه مردن، همدیگر رو خوردن مردم از گرسنگی، 30,000 مردن، یه جا نوشته 50,000، یکی و 2 تا و 10 تا و 100. اسمش هم حکومت اسلامی بود. اسلام علی ابن ابی طالبه، نه اسلام بنی امیه و بنی العباس. اینا که افتخار نیست، فخر نیست در حکومت کشته سیاسی داشته باشه، حبسی سیاسی داشته باشه، از گرسنگی یه نفر حتی بمیره، مسئول اولش حکومت، مسئول دیگر هم بقیه مردم هستن. قو انفسکم و اهلیکم اقیموا الدین. اینها رو بخونن، خصوصا جوانهای عزیز تو هر جای دنیا هستن، حتی در کشورهای غیر اسلامی جوانهای مسلمان بخونن تاریخ امیرالمؤمنین را، جوانهای غیر مسلمان بخونن تاریخ امیرالمؤمنین را، ببینن علی ابن ابی طالب سیاستش چجور بوده که یه کشته سیاسی نداشته، یه دونه حبسی سیاسی نداشته. اقتصاد علی ابن ابی طالب چجوری برنامه ریزی شده که یه نفر از گرسنگی نمرده.